دومین قسمت از برنامه درختان جادویی رو شروع میکنیم و در این برنامه مقدار بیشتری در مورد درختانی که در جادو و همچنین در اعتقادات در علوم غریبه نقش بسزایی دارند رو برای شما مورد تحلیل قرار میدیم. در قسمت اول در مورد برخی از درختان صحبت کردیم. این قسمت نیز درختان خاصی رو و درختچه ها و گیاهان خاصی رو که در علوم غریبه، سحر، جادو و این مسائل نقش دارن رو با هم صحبت میکنیم. با نام و یاد دادار پایدار، خدای یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی و مریضی باشید، همراه با تندرستی. گرامیان، یک مطلب رو بارهای بار براتون تکرار کردم. اگر میخواید که در زندگیتون نور خداوند متعال و برکت شامل بشه، یادتون نره به پدر و مادر، به بزرگترها احترام بکنید. در قسمت قبل در مورد برخی از درختان مثل انجیر، مثل انار، مثل درخت زیتون اینها صحبت کردیم. این قسمت مقداری میخوام درباره درختان دیگه صحبت بکنیم و همچنین گیاهانی که در ماوراءالطبیعه جای خاص خودشون رو دارند و ممکن هست این برنامه به قسمت‌های بعد هم برسه. پس لطفاً برای اینکه این مطلب رو درست متوجه بشید تا انتها با من همراهی بکنید. خب همونجور که میدونید بحث ماوراءالطبیعه از زمانی که هنوز دین و ادیانی وجود نداشتن، این بحث ماوراءالطبیعه، ارتباط با عوالم وجود داشته و خب خیلی از قبایل، خیلی از اصطلاحاً دسته آدمیان هستن که اصلا هیچ صحبتی از دین و ادیان ندارند، اما در اونها مقدساتی که زمانی از طریق اونها ارتباط میگرفتن با عوالم دیگه وجود داره. مثلا در بین سرخپوستان یکی از مهمترین درختانی که خیلی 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 به اون ارزش قائل هستن بلوطه. از درخت بلوط، حالا جز این که درخت بلوط از شیرش استفاده میکنن، از چوبش هم برای نوعی بخورات استفاده میشه و خود این درخت رو سرمنشأی میدونن برای ارتباط با عوالم دیگه. یکی از درخت هایی که به اصطلاح می شود گفت شاید در ایران هم باشه و من می شود گفت که حالا در خاورمیانه و در هندوستان اون بخشا وجود داره، درخت زبان گنجشکه. این درخت زبان گنجشک خیلی ها میگن که ارتباط با خدای اودین از این طریق بوده و به اصطلاح یک سری ارتباطات رو از طریق این درخت قائل هستند. درخت زبان گنجشک عزیزان صمغ بسیار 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 عالی داره که میتونید از اون صمغ در بخورات استفاده خاصی بکنید. البته این صمغ در هر دعوتی ازش استفاده نمیشه، ولی خب خیلی ها هستن که در کارهای تخصصیشون از این صمغ استفاده میکنن. یکی دیگر از درختانی که شاید در آیین کهن ما هم وجود داره و این رو من به جد بهتون توصیه میکنم حتما در موردش کنکاش بکنید، درخت چناره. این درخت چنار رو عزیزان مطمئنا خیلی از شماها باش برخورد کردید. حالا در چه مقوله‌ای باش برخورد کردید؟ در مقوله گنج یا زیرخاکی. حالا این به چه منظوری شما رفتید زیرش؟ حالا به عنوان مثلا کسانی که جستجوگر گنج هستید و اینها بهش به اصطلاح رجوع کردید، به واسطه مقدس بودن این درخت، مقدس بودن چنار. جز این که چنار عمر بسیار بسیار بالایی داره، چنار رو مظهر خیر و برکت هم میدونن.
به خاطر همین هست که در خیلی جاها درختان نخبند رو شما ببینید، این درخت نخبند از نوع درخت چنار هست. ما در خیلی جاها داریم این اصطلاحاً مدل رو که درخت چناری هست و در اون درخت چنار نخی میبندند، در اونجا آش میپزند یا در اونجا میرن به اصطلاح نظر و نیازی میکنن. در زمان ساسانیان عزیزان، در خود زمان ساسانیان این درخت چنار وجود داشته و در اونجا میرفتن نزورات میگذاشتن برای مردگانشون. اگر نگاه بکنید درخت چنار در نزدیکی قبرستان ها وجود داشته و خیلی از قبرستان هایی که کهنه هستن ممکن در زمان ساسانیان باشن یا اوایل زمان ورود حمله اعراب به ایران. برید نگاه بکنید اکثرا این درخت در کجا بوده؟ در اطراف قبرستان ها، به واسطه این که اعتقاد داشتن این درخت وقتی مردهشون رو اونجا میگذارن، در زمانی که میرن پای اون درخت حالا قربانی میکنن، نذورات میگذارن، اثر این میرسه به اون مرده و اون مرده از خیر و برکت این درخت استفاده میکنه. پس این رو هم مد نظر داشته باشید. این هم مخصوص عزیزانی که به اصطلاح دنبال گنج و زیرخاکی هستن. یکی از درختان دیگه که من یک مدلش رو در برنامه قبل گفتم درخت انجیر بود، اما یک درخت انجیری رو بومیان به اصطلاح هندی به اون اعتقاد خاصی دارن و میگن بودا در زیر این درخت بوده که حالا با اون حد علم و آگاهی و اون وحی که میبایست، اون نوری که میبایست از طریق چاکرای معرفت دریافت بکنه و اینها بهش رسیده. دوستان عزیز و گرامیان همراه، اثر این که درخت و درختان و گیاهان در ماوراءالطبیعه و در بعد ما دارند، این اثر اصلا گم شدنی نیست و قابل اغماض هم نیست که ما بگیم نه حالا این مثلا خرافات هست. اگر در ایران خرافات هست، چرا همچین چیزهایی در مثلا زمان سرخپوستا و دوران سرخپوستا و قبیله سرخپوستا همین امروز بسیار نقش بسزایی داره؟ چرا در اصطلاحاً هند، چرا در آفریقا و درخت‌های زیادی ما در آفریقا داریم. یکی از اون درخت باباب هست که بهش درخت برعکس هم میگن. اگر شما نگاه بکنید برای خود قبیله های آفریقایی این درخت یک نماد خاصی هست. پس این رو فراموش نکنید. اگر که مثلا خیلی هم میان میگن آقا شما نه همچین چیزی وجود نداره، اما این رو تحقیقی ساده بکنید بهش میرسید. نه تنها خود اثر درخت که من در زمانی که در مورد بخورات توضیح میدادم این رو گفتم که اثر به چه صورت هست. خب قبل از اینکه به ادامه بحث بپردازیم و مقداری در مورد درختانی که از بخوراتش استفاده میکنن به اصطلاح بریم، برای اینکه کانال رو حمایت کرده باشید و اگر میبینید که این کانال به دردتون میخوره و اینکه کانال جایی داره برای حمایت و اینکه از طریق الگوریتم یوتیوب بتونید این برنامه رو حمایت و این کانال رو حمایت بکنید و این کانال از طریق این الگوریتم به دیگران هم پیشنهاد بشه، زحمت بکشید 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و حتما گزینه لایک رو بزنید. این گزینه خیلی خیلی به کانال و به دیده شدن این برنامه ها، در دسترس گرفتن این برنامه قرار گرفتنش برای دیگران هم کمک میکنه. و حتما عزیزانی که سابسکرایب نکردن خوشحال میشیم به کانال و به اعضای خانواده ما بپیوندند و حتما این زنگوله رو عزیزان فعال بکنید و بگذارید روی همه. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن به کانال کمک بکنن. سپاسگزار میشم که از طریق گزینه سوپر تانکس به کانال هر چند اندک کمک بزرگی بکنن. سپاسگزارم از شما عزیزانی که با ما همراه هستید و فامیلی این کانال هستید و خانواده این کانال هستید و من به داشتن عزیزان مانند شما افتخار میکنم. خب بریم سراغ درختان دیگه. یکی از درختهایی که میتونم دوستان بهتون معرفی بکنم و خیلی خیلی شاید نامش رو شما شنیدید و این درخت در عمان معدنش هست. چه هست عزیزان؟
درخت، من نام اصلیش رو به زبان عمانی نمیدونم، ولی درختی هست که از این درخت لبان تهیه میشه. لبان، این لبان ذکر و انثی داره، یعنی درختش 2 نوع صمغ داره که خب همه شنیدین دیگه. درخت کندر رو همه شنیدین که این درخت اسمش درخت کندر نیست دوستان، اسم دیگری داره. در این درخت چند نوع داره. اصل بهترین نوعش و بهترین نوع کندر و لبان ذکرش مال عمان هست، مال سودان هست. بعضی از این رو بهش میگن کلخ سودانی یا کلوخ سودانی. این کلوخ یا کلخ سودانی یا کلوخ سودانی یک نمونه از همین درخت، از همین طایف درخته که به اصطلاح از همین نوع. من اصطلاحاً شیره این درخت رو دیدم، نسبت به لبان ذکر به اصطلاح منطقه عمان بوی تندتر و تیزتری داره و رایحه‌ای گیراتر داره. این کلوخ رنگش یه مقداری رنگ کلوخ، حالا من نمیخوام اینجا بحث بخور بکنم و شناسایی بخور، منتها این بحث سودانیش یه مقداری رنگش به زردی تر میزنه تا اون چیزی که به اصطلاح لبان ذکر عمانی هست و بیشتر این لبان ذکر به رنگ تیره تر و سبز تیره تر اصطلاحاً میل میکنه. و خب خیلی ها میدونن که این در امور سفلی و همچنین در برخی از دعوات، یعنی بیشتر دعوات، من اگر بهتون بگم ایرانی ها پول رایج مملکت رو بهش میگن مثلا پراید، یه ماشینی که هر لحظه شما برید داخل بازار اون نقد میشه بهش میگن پراید. دقیقاً پراید بخورا هم همین لبان ذکر هست، یعنی شما در هر جایی میتونی از این استفاده بکنید دیگه. هر کی به هر کی هر جا خواستید از این لبان ذکر. کلا لبان حالا باز انساش یه مقداری یه پله بالاتر هست، ولی ذکرش خیلی از امور شما میتونید ازش استفاده بکنید و این یکی از درختان بسیار بسیار معروف هست که در عمان به اصطلاح ازش استفاده میکنن. یک درخت دیگری که به اصطلاح از این استفاده میکنن و ازش صمغی به نام صمغ سندروس ازش استحصال میشه و حاصل میشه. این صمغ سندروس از درخت بسیار بسیار تنومند و بزرگی هست که معمولاً در اروپا هم این وجود داره و در آسیای میانه هم وجود داره. در خود خاورمیانه هم این درخت به وفور یافت میشه و صمغ سندروس از اون به دست میاد. صمغ سندروس رو خیلی ها میدونن که یک بخور در بعضی جاها، در اکثر جاها بخور جاذبه و در خیلی جاها هم این بخور به اصطلاح بخور دافع هست و میتونید از اون استفاده بکنید. خب همونجور که من قبلا هم عرض کردم و خیلی از دوستان هم با ما همراهی کردم و میدونن این رو، شما وقتی درختی رو دارید، من در زمان توضیح بخورها عرض کردم، وقتی درختی رو دارید، این درخت برای اینکه بتونه رشد و نمو بکنه باید ریشه هاش در زمین باشه. خب عدد کربن 666 به اصطلاح ماده حیات بخش تمامی موجوداتی هست که بر روی زمین هستن و این انرژی که از این راه وارد میشه و قابلیت تبادل داره همون انرژی هست که بهش میگن چی، یا همون انرژی هست که دوار هست و این انرژی در عالم میگرده. موجودات هم برای اینکه به اصطلاح بتونن از این استفاده بکنن، شما باید اون بخور رو به عنوان یک انرژی بهشون هدیه بکنید. جز حالا بوی اون بخور و تغییر فرکانسی که در شما دارید، منتها این موجودات با بوی اون زندگی نمی کنن، با اون انرژی که از سوختن این انرژی و این ماده در تبادل هست میان و اصطلاحاً تبادل انرژی میکنن، انرژی رو میگیرن، حالا خواسته های شما رو معمولاً انجام میدن. یکی از درخت های دیگری که من خیلی خیلی دنبال این درخت گشتم،
نوعی پسته هست که خب همه درختای پسته هم همینجوری هستند، منتها یک نوع پسته هست که از این پسته در 4 نوع این پسته ازش بخوری درست میشه به نام میعه. شاید عزیزان ندونن این میعه چیه. میعه یک بخور بسیار بسیار گرانقدریه که از 4 نوع درخت تولید میشه. 2 نوعش پسته است. 2 نوعش پسته است که بیشتر در منطقه کرانه باختری و اون منطقه فلسطین و اینا، سوریه و اینها کاشته میشه و استحصال میشه. و یک نوع از این درخت‌ها، یعنی 4 بخور هست این بخور میعه. 2 نوعش پسته است، یک بخورش صمغ آدامسه یا همون الک هست که این درخت آدامس به اصطلاح منتها 4مین نوعش رو نمیدونم چیه. من این 3 نوعش رو تونستم دنبالش بگردم و پیدا بکنم. شما از همین بخور پسته، از همین پسته‌ای که شما الان پسته ازش میگیرید و میخورید هم میتونید صمغش رو بزنید و استفاده بکنید. و همچنین پسته های کوهی مثلا مثل بنه، درخت های این چنینی هم صمغ خاصی دارن و میتونید از اینها استفاده بکنید برای بخورات. یکی دیگه هم که من دوستان قبل از این که حالا این برنامه رو همینجا به پایان برسونم براتون توضیح بدم، درخت مستکیه. این درخت مستکی یک نوع درخت آدامسه، حالا بهش میگن مستکی رومی. این درخت مستکی یا این درخت آدامس اگر اشتباه نکنم باید در کردستان ایران همین وجود داشته باشه، این نوعی که صمغ مستکی رو میده و یک نوع درخت آدامسه. منتها صمغی که امروزه در دسترس ما هست به نام مستکی در بازار ایران، این واقعا مستکی به درد بخور نیست. مستکی دیگه من دیدم که در آلمان خریداری شده از طریق به اصطلاح خود اشتباه نکنم عمان بود و اصلا زمین تا آسمان با اون چیزی که ما به نام مستکی در ایران استفاده میکنیم فرق داشت. بوی بسیار بسیار خوب و شکل و شمایل این صمغ متفاوت بود، بیشتر شبیه صمغ آدامس بود و اون چیزی که حالا ما در ایران میگیریم بیشتر شبیه ماده دستساز هست. و این مستکی رومی یا همون مستکی که در ترکیه درختش کاشته میشه یا در همین کردستان ما کاشته میشه، در منطقه به اصطلاح کوههای ترکیه هم هست، این مستکی اصلی از اون در عمان هم دوستان من شنیدم که این وجود داره، چون این صمغ رو عزیزان از عمان از طریق بازارهای بین‌المللی گرفته بودن. و شما حالا در بین صمغ‌ها عزیزان درختانی هم وجود داره که شاید خیلی ها اصلا بهش توجه نکردن. یکی از اون درختایی که بسیار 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 مهمه درخت کاشسانان هستن. اون درخت سندروسی هم که من گفتم از همین تیره کاشسانان هستن. و درخت دیگری ما داریم که به نام درخت پیر مشهور هست و به نام درخت ارس. ما در خراسان مرکزی و خراسان شمالی هم از این درخت داریم. صمغ این رو اگر شما مقداری بزنید و درخت حالا صمغ خوب داشته باشه و بده بیرون، اصلا این بوی بسیار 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 عجیبی داره و بخورش رو عزیزان من نمیتونم اینجا بگم برای چی استفاده بکنن، ولی به قدری این درخت صمغش خوشبو هست که وقتی انسان میبینه چرا اسم این درخت رو گذاشتن پیر و میرن زیرش آرزو میکنن یا مثلا در اون نخ میبندن اینها، تازه انسان متوجه میشه که عجب حکایتی داره. علوم قدیمی و آنهایی که آن زمان به ماوراءالطبیعه و علوم غریبه اصطلاحاً وارد بودن و علم این رو داشتن و امروزه که متاسفانه خیلی از اینها در دسترس ما نیست عزیزان. امیدوارم که این برنامه هم براتون در ادامه برنامه‌های درختان جادویی مثمر ثمر واقع شده باشه و شما عزیزان هم بتونید ازش استفاده کافی رو برده باشید. انشالله در برنامه آینده مقداری در مورد گیاهان جادویی هم براتون صحبت خواهم کرد. در مورد بخورات اربعی ابن سینا هم براتون در اون برنامه حتما انشالله صحبت خواهم کرد. عزیزان کانال رو حمایت بکنید و حتما کانال لایو پرسش و پاسخ رو سابسکرایب بکنید که شبها در اونجا
پرسش و پاسخ هست و داریم. و عزیزانی هم که بسته راه میانبر رو پیش خرید کرده بودن لطفاً در تلگرام قبل از ساعت 12 فیششون رو بگذارن و فردا ساعت 12 ظهر تا قبل 12 شب که انشالله بسته‌هاشون داده بشه. 5 روز هم تخفیف گذاشته شده برای بسته راه میانبر و همچنین تلفیق 2 بسته مقدماتی و راه میانبر که انشالله میتونه از این 5 روز تخفیف استفاده رو ببرید. امیدوارم که در پناه خدا باشید تا برنامه آینده و تا پرسش و پاسخ دیگر. دادار پایدار یار و یاور شما.